با سلام، افشین هستم. با 16مین قسمت از برنامه هفتگی اپوزیت در خدمتتون هستم. این برنامه به صورت مستقل و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. در هفته گذشته رهبر معظم انقلاب بعد از 25 روز بالاخره قفل از دهان گشودند و با راهنمونهای خودشون کشور و مسئولین رو سیراب کردند. بیشتر سخنان رهبری راجع به مذاکرات و ریشه ها و دلایل دشمنی با آمریکا بود و درست در همون روز به صورت کاملا اتفاقی و تصادفی و هماهنگ نشده آقای حسن روحانی بعد از 21 روز لب به سخن گشودند و راجع به مردم ایران و مذاکرات نظراتشون رو بیان کردند و یک روز بعد هم طی یک حماسه ملی مذهبی مراسم باشکوه مرگبر جشن گرفته شد. هفته گذشته بعد از یک یخبندان خبری 20 و چند روزه بالاخره اخبار سیاسی کشور به جریان افتاد. پیش در آمده این گشایش خبری هم همانا با بیانات خطیب برجسته ادیب توانا سید احمد خاتمی آغاز شد. امریکا لااقل در تجربهش نشون داده هیچی با مذاکره به کسی نداده، هیچ نم پس ندادن با مذاکره، نم پس نمیده. بله، همونطور که شنیدین آقای احمد خاتمی روز جمعه هفته گذشته یعنی 10 آبان با اینکه نوبتشون نبود یه بار دیگه در نماز جمعه به عنوان خطیب ظاهر شدن و سخنان قرایی در مورد بیفایده بودن مذاکرات و دلایل دشمنی با آمریکا فرمودند. مسئله مبارزه با امریکا ریشه عقیدتی داره. بعدش هم یه آیه از قرآن خوندن و خلاصه توی این سخنرانی ثابت کردن که خداوند در قرآن فرموده که ما باید با آمریکا دشمن باشیم. اما این سخنرانی در حقیقت یک پیش درآمدی بود بر سخنرانی اصلی، یعنی سخنرانی که مقام معظم رهبری حضرت آقای بزرگ قرار بود 2 روز بعد انجام بدن. نه این موسیقی انتخاب من بود و نه این تدوین کار من بود، همش از خلاقیت‌های بچه‌های بیت آقاست. یعنی از وقتی که ایشون فرمودند نرمش قهرمانانه، اثرات این نرمش قهرمانانه رو حتی در بخش فرهنگی بیت آقا هم میتونید ببینید. یعنی از اون موسیقی‌های خشن عربی به این موسیقی مهربانانه و لطیف کلاسیک رو آوردن. خب اینم برای اینکه یک تنوعی به برنامه داده شده باشه. اما حضرت آقا در این سخنرانی که بعد از 25 روز غیبت و سکوت انجام شد به طور ریشه‌ای با مسئله آمریکا و استکبار برخورد کردند. برای همین هم یک نقبی زدن به تاریخ. در سال 43 امام رضوان الله تعالی علیه کاپیتولاسیون به خاطر اعتراض به این حادثه امام رضوان الله علیه تبعید شدن. البته امام راحل در اون سخنرانی معروف سال 1343 به مسائل دیگه‌ای هم به غیر از کاپیتولاسیون اعتراض کردند. از جمله یکی از مسائل مهمی که ایشون روشون پافشاری میکردن و خیلی بهش اعتراض میکردن این بود که چرا شاه حق رأی دادن و رأی داده شدن رو به زنها و غیر مسلمانها داده. یعنی امام معتقد بودن که به زنها و غیر مسلمانها نباید حق رأی دادن و رأی داده شدن، یعنی مثلا نامزد شدن و اینا رو داد. و خلاصه این یکی از محورهای اصلی اون سخنرانیشون بوده که انقدر این نظام مقدسه و با مردم رو راسته که اگه لازم باشه خودش هم سانسور میکنه. خب حالا برگردیم به همون کاپیتولاسیون. این کاپیتولاسیون چیه دقیقاً؟ معنای کاپیتولاسیون این است که اگر چنانچه یک گروهبان آمریکایی بزنه تو گوش یک افسر ارشد ایرانی، کسی حق ندارد او رو تحت تعقیب قرار بده.
اگر یک مأمور خرده پای آمریکایی در ایران، در تهران، به یک مرد شریف ایرانی یا به یک زن شریف ایرانی تعدی بکند، کسی حق نداره او رو تحت تعقیب قرار بده. خب البته الان برادران سپاه و بسیج یه جورای این کاپیتالیسیونی که شما میگین رو دارن اجرا میکنن. یعنی تو روز روشن تو صورت یکی از اعضای شورای شهر که سعید عجاریان باشه گلوله میزنن، بعد یه دادگاه الکی براشون برگزار میشه، 2 سال بعدم تو خیابون راست راه میرن. سعید عسکر عرض میکنم. کلا موارد زیاد دیگه هم بودی که اعضای سپاه در اون به حقوق مردم تعدی کردن و هیچ اتفاقی براشون نیفتاده. یعنی از اختلاس 123 میلیارد که برادر آقای محسن رفیق دوست در اون شریک جرم بودن و هیچ اتفاقی براشون نیفتاد، تا شلیک مستقیم به تظاهر کنندگان در سال 88، تا قتل‌ها و تجاوزاتی که در زندان‌ها اتفاق میفته و قتل‌های محفلی کرمان و خلاصه خیلی از موارد دیگه که هیچ پیگرد قانونی برای مسببین اونها در پی نداشته. اصلا شما تا حالا شنیدی سپاهی رو محاکمه کنن؟ نکنه اونا مثل ولی مطلقه فقیه معصومن و خلاف نمیکنن. هرچند که اون قانونی که امام راحل بهش اعتراض داشتن این بود که اگر آمریکایی ها در ایران مرتکب خلاف شدن یا قانون شکنی کردن، ببرنشون آمریکا محاکمشون کنن، نه اینکه اصلا محاکمشون نکنن. بگذاریم بریم سر مسائل جاری کشورمون. درباره مسائل جاری ما با آمریکا که این روزا محل بحث است، چند نکته رو من عرض بکنم. بله بفرمایید. مسائل جاری مهمترن. اولا یک تذکر مهم و لازمی رو بدم. هیچ کس نباید این مجموعه مذاکره کنندگان ما را با مجموعه شامل آمریکا که به اصطلاح همون 6 دولت 5+1، هیچ کس نباید این مأموران دولت جمهوری اسلامی ایران رو سازشکار بدانه. این غلطه. ما که جایی نگفتیم، این دوستای خودتونن هی بهشون گیر میدن، اینقدر که کمر درد میگیرن، ولی اونا هم دارن سازشکاری میکنن. این پیشنهادهای جدیدی که به آمریکایی‌ها میدن و اونا تعجب میکنن سازشکاریه دیگه. این کاری که امروز دارد انجام میگیرد که مذاکره در باب مسائل هسته‌ای است، اینم توجه داشته باشید. آهان، پس فقط مسائل هسته‌ای است. ولی من فکر کنم این آقای فقط تو فکر مذاکره هسته‌ای نباشه. مذاکره‌ای که امروز انجام میگیرد با 6 کشور که آمریکا هم جزو این 6 کشور است، این مذاکره فقط در مورد مسائل هسته‌ای است ولا غیر. خلاصه ایشون یه جورایی داره تلاش میکنه که اینو بگه که این مذاکرات با آمریکا نیست به طور مستقیم، بلکه با 5+1 که آمریکا هم یکی از اون کشورهاست و دوما فقط سر مسائل هسته‌ایه، نه چیز دیگه. اما اصل قضیه اینجوری نیست. حالا خیلی خوب باشه، فقط در مورد همون هسته‌ای. منتها گفتم من اعتمادی ندارم، خوشبین نیستم به مذاکره، لکن میخوان مذاکره کنن برن بکنن. ای بابا بازم خوشبین نیستم، لکن ضرری هم ما نمی کنیم به اذن الله. به اذن اللهش دیگه چی بود؟ یعنی شما هم که ولی مطلقه فقیه هستین و به همه علوم ماورا طبیعه اشراف دارین و یک رابطه خاصی با الله دارین که با رابطه همه ماهای دیگه فرق داره، شما هم نمیدونین؟ شما هم از اذن الله خبر ندارین؟ نمیدونین ضرر میکنیم یا نه؟ از این مذاکراتی هم که امروز در جریان است ما ضرری نخواهیم کرد. خب پس ضرر نمیکنیم. البته بنده همچنانی که گفتم خوشبین نیستم. با تلاشی که دولت محترم و مسئولین کشور دارن انجام میدن ما موافقیم. خب پس خدا رو شکر. به دشمنی که لبخند میزند اعتماد نکنید. ما از مسئولین خودمون که دارن در جبهه دیپلماسی فعالیت میکنن، کار میکنن، حمایت میکنیم. خب خدا رو شکر. اما ملت باید بیدار باشد، بداند چه اتفاقی دارد میافتد. بابا یه حرف محکم و قاطع بگو، تکلیف عمل روشن کن دیگه، یا اصلا هیچی نگو. ولی مگه شما نمیبینی که کشور در شرایط چی میگه آقای روحانی؟ آن دهشتناکی قرار گرفته، اقتصاد خرابه. یکی از ترفندها و خلافگویی ها اینه که اینجور القا کنن
به افکار عمومی مردم که اگر ما در قضیه هسته‌ای تسلیم طرف مقابل شدیم همه مشکلات اقتصادی و معیشتی و غیره حل خواهد شد. حل نخواهد شد. با برداشتن تحریم ها هم مشکلات کشور حل نخواهد شد. یعنی یه گلی تو این کشور کاشتین که با برداشتن تحریم های به قول خودتون ناجوانمردانه و وحشیانه هم مشکلات کشور حل نخواهد شد. بعضی از روی ساده لوحی بدونی که نیت سوئی داشته باشن، بعضی هم واقعا از روی غرض همین رو دارن تبلیغ میکنن که اگر ما در این قضیه کوتاه آمدیم تسلیم شدیم در مقابل طرف مقابل همه مشکلات اقتصادی و اینها حل خواهد شد. این خطاست. یعنی اگه آقای روحانی میگه پولای ایران به خاطر تحریم ها در چین و هند گیر افتاده، از روی ساده لوحی میگه و خطاست. اگه تیم اقتصادی دولت میگه فروش نفتمون به خاطر تحریم ها اومده پایین و در نتیجه درآمد کشور کم شده، خطاست. چرا خطاست؟ چرا خطاست؟ چند علت دارد. آهان، چند علت دارد. خب بفرمایین این علت ها رو. یک مسئله این است که دشمنی آمریکا با ملت ایران و با جمهوری اسلامی حول محور هسته‌ای نیست اصلا. سر مسئله هسته‌ای نیست؟ نه، قضیه هسته‌ای بهانه است. پس قضیه چیه؟ اگر یه روزی مسئله هسته‌ای هم حل شد، فرض کنید جمهوری اسلامی عقب نشینی کرد، همونی که اونا میخوان، خیال نکنید مسئله تمام خواهد شد. نه. پس شما میدونی که عقب نشینی نکنین حل نمیشه ها. خب چرا حل نمیشه؟ چه بهانه‌ای دارن؟ 10 تا بهانه دیگه رو به تدریج پیش میکشن. چرا شما موشک دارید؟ چرا سنگسار میکنید؟ چرا شما هواپیمای بدون سرنشین دارید؟ چرا بچهای زیر 18 سال اعدام میکنید؟ چرا شما با رژیم صهیونیستی بدید؟ چرا زندانی سیاسی دارید؟ چرا شما رژیم صهیونیستی رو به رسمیت نمیشناسید؟ چرا زندانیای سیاسی رو اعدام میکنید؟ چرا شما از مقاومت در منطقه به قول خودشون خاور میانه حمایت میکنید؟ و چرا و چرا و چرا؟ خب واقعا چرا؟ چرا با اسرائیل بدین؟ چون مسلمان‌ها رو میکشن؟ زمینای مسلمان‌ها رو گرفتن؟ پس چرا با چین و روسیه بد نیستین؟ اونا که بیشتر از اسرائیل مسلمون کشتن، چند 10 برابر اسرائیل مسلمون کشتن، زمینای مسلمان‌ها رو هم گرفتن به همون عنوان. لابد از آرمان‌های انقلابه که فقط از ملت فلسطین دفاع بکنین. اونم نه همه فلسطینی‌ها، اون فلسطینیایی که از غزه موشک میپرونن به اسرائیل، اونایی که میخوان برن با اسرائیل صلح کنن مظلوم نیستن زیاد، فقط اون یکی‌ها مظلومن. این نیست که ما خیال کنیم دشمنی آمریکا با جمهوری اسلامی ایران به خاطر مسئله هسته‌ای است. نه، مسئله دیگری است. اینها با موجودیت جمهوری اسلامی مخالفند، با نفوذ و اقتدار جمهوری اسلامی مخالفند. البته موجودیتی که موجودیت کشورهای دیگر رو دائم تهدید بکنه خب مخالفت هم داره، اما در زمینه اقتدار داخلی که وضع اقتصادی کشور و معیشتی مردم و رفاه اجتماعی و آسایش مردم خودش گویای همه چی هست. در زمینه اقتدار خارجی هم که دیگه چی بگم، از شاخ و شونه کشیدن امارات متحده عربی سر جزایر سگانه هر چند وقت یه بار بگیر، تا ناتوانی از پس گرفتن غرامت جنگی از عراق، تا از دست دادن هزاران کیلومتر مربع از خاک ایران در دریای خزر، تا از دست دادن میلیون ها متر مکعب گاز در ذخایر مشترک با قطر و دست آخر ناتوانی از پس گرفتن میلیاردها دلار سرمایه ایرانی در چین. دوست شفیق و گرامی جمهوری اسلامی، کدوم اقتدار میفرمایید؟ خلاصه آقای بزرگ در این سخنرانی مکرراً به دشمنی ریشه‌دار آمریکا با ایران اشاره کردند و اون رو گوشزد کردند و این رو به عنوان دلیل اولی که چرا مذاکره با آمریکا مشکلات ما رو حل نمی‌کنه مطرح کردند. اما دلیل دوم، همه حرف ما با مسئولین، چه مسئولین گذشته چه مسئولین امروز، همینه که باید برای گشایش مسائل کشور و مشکلات کشور از جمله مشکلات اقتصادی
باز نگاه به درون باشه. ما در کشور ظرفیت‌های زیادی داریم. بله، ما در درون کشور ظرفیت‌های زیادی داریم که البته با سوء مدیریت نظام مقدس همش از بین رفته. اما این چه ربطی به مذاکرات و برداشته شدن تحریم‌ها و حل شدن مشکلات کشور داره که شما میگی حل نخواهد شد؟ اون پیشرفتی، اون گشایشی ارزش دارد که متکی باشد به قدرت درونی یک ملت. برای حل مشکلات کشور بایستی روی پای خودش کشور بایسته. نه خیر، برای حل مشکلات کشور باید تحریم ها برداشته شه. شما 34 سال وقت داشتین تا این کشور روی پای خودش بایستونین. حالا میگیم 10 سال اولش جنگ بود، ولی این 24 سال آخر، یعنی ربع قرن گذشته که شما زمام امور رو به دست گرفتین، چی؟ چرا هنوز نیازهای اولیه کشور خوراک دامه؟ چرا هنوز کشور به اندازه نیاز خودش نمیتونه گندم تولید بکنه؟ آقا جان، وضع کشور خرابه. نظام مقدس دچار استیصال شده. ما در مواجهه با دشمنانمون در طول این سالها هیچ وقت دچار استیصال نشدیم، بعد از اینم نخواهیم شد. شدین آقا جان، شدین. پس اون جام زهر که حضرت امام میل فرمودن چی بود؟ لابد اونم نرمش قهرمانانه بود. 8 سال دو گوش مردم پر کردیم که جنگ تا پیروزی، راه قدس از کربلا میگذره، صدام که هیچی، ما صهیونیستا رو میخوایم شکست بدیم. بعد آخر سر در شرایطی صلح رو پذیرفتیم که هنوز خاک ایران در اشغال صدام بود. تازه اونم اگرم این آمریکای جنایتکار و جهانخوار به عراق حمله نکرده بود، هنوز در دست صدام باقی میموند. اما نشانه‌های استیصال نظام مقدس رو در عصبانیت رهبری در همین سخنرانی میشد دید. ما رژیم صهیونیستی رو یک رژیم نامشروع و حرامزاده میدانیم. چه غلطی ممکنه نسبت به جمهوری اسلامی انجام بدن؟ باید بزنن دهن یه چنین آدمی رو خورد کنن. این هم از ادبیات سیاسی رهبر فرزانه انقلاب که به نمایندگی از 70 و چند میلیون ایرانی صحبت میکنن. اما در همین روز به صورت کاملا اتفاقی و کاملا تصادفی و هماهنگ نشده، آقای روحانی هم در مورد مذاکرات اظهار نظر کردند. دیپلماسی دولت متکی به خواست مردم و متکی به تدبیر و راهنمودهای مقام معظم رهبری است. بله، اصلا اگه راهنمودهای مقام معظم رهبری نبود، نه باراک اوباما با روحانی تلفنی صحبت میکرد، نه جان کری به دیدار ظریف میومد. اصلا خود مقام معظم رهبری قبل از سفر آقای روحانی اکیداً به ایشون سفارش کرده بودن که میری نیویورک با باراک اوباما تلفنی حرف بزن. مردم ایران دنبال حقوق خود هستند، همون گونه که اهل مذاکره هستند، اهل منطق هستند، اهل استقامت و مقاومت و ایستادگی برای حقوق خود هستند. البته این حقوق بیشتر شامل حقوق هسته‌ای میشه ها. در مورد حقوق دیگه مثل داشتن مدرسه و بیمارستان به اندازه کافی و نظایر اون، مردم ایران زیادم اهل استقامت و ایستادگی و مقاومت نیستن. اما نکته جالب در مورد پخش این سخنان آقای روحانی از تلویزیون ملی این بود که پخش این سخنان بعد از 21 روز سانسور خبری و ممنوع تصویر بودن ایشون در صدا و سیما اتفاق افتاد. به این معنی که آخرین سخنرانی که از ایشون در صدا و سیما پخش شده همون سخنرانی جنجالی ایشون در دانشگاه تهران بود و حالا بعد از این 21 روز هم بازم تریبون به ایشون داده نشده، بلکه فقط بخشی از سخنان ایشون در جلسه هیئت دولت رو در اخبار سراسری پخش کردن، اونم در تایید سخنان رهبری. البته این نکته مهمی نبود، من همینجوری گفتم. اما آقای بزرگ در اوایل همین سخنرانی 12 آبانشون یک سخنانی راجع به ریشه مذهبی دشمنی به آمریکا و استکبار و استکبار ستیزی و از اینجور چیزا گفتن که از تلفیق اون سخنان و یک موسیقی که در همین زمینه از صدا و سیما پخش شد، این موزیک ویدیو به دست اومد. نامگذاری کردن روز مبارزه با استکبار. استکبار یک تعبیر قرآنی است. آدم مستکبر، دولت مستکبر، گروه مستکبر، یعنی اون
کسانی، اون دولتی. مرگ بر تازیانه ها، تازیانه های بی امان، به گرده های بی گناه بردگان. مرگ بر مرگ ناگهانی 100,000 زندگی در یکی دو ثانیه با سقوط علم از آسمان. مرگ بر کشتن جوانه ها، مرگ بر انتشار سم در زلال رودخانه ها، در زلال رودخانه ها. مرگ بر فصاحت دروغ، مرگ بر بوق‌های بوق، مرگ بر سیم‌های خاردار و کشتزارهای بین. مرگ بر گورهای دست جمعی و بندهای انفرادی زمین. مرگ بر بریدن نفس، مرگ بر قفس، مرگ بر شکوه خار و خس، مرگ بر هوس، مرگ بر حقوق بی بشر، مرگ بر تبر، مرگ بر شراره های شر. مرگ بر بریدن نفس، مرگ بر قفس، مرگ بر شکوه خار و خس، مرگ بر هوس، مرگ بر حقوق بی بشر، مرگ بر تبر، مرگ بر شراره های شر. قصد دخالت در امور انسانهای دیگر، ملتهای دیگر را دارد، در همه کارهای اونها مداخله می کند برای حفظ منافع خودش را آزاد می‌دانه. مستکبر یعنی این. پاسخگو هم به هیچ کس نیست. این معنای مستکبره. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. خلاصه اینکه هفته گذشته بالاخره روز ملی استکبار ستیزی با شکوه فراوان برگزار شد و عکس‌های خنده‌دار زیادی از اون منتشر شد که نشان از تو خالی بودن این راهپیمایی‌ها و شعارها داشت. اما یکی از عکسایی که بیشتر از همه جلب توجه می‌کرد و نظام مقدس هم خیلی روش مانور میده، این عکسی که به صورت بنرهای تبلیغاتی بر علیه مذاکره با آمریکا در شهرهای مختلف ایران به نمایش در اومده. نکته قابل تأمل راجع به این عکس دروغی بودن این عکسه. یعنی همونطور که با فتوشاپ این عکس درست شده تا نشون داده بشه که آمریکایی‌ها غیر قابل اعتمادند و باطنشون با ظاهرشون فرق داره، همونطور هم میشه به رو راستی منتشر کنندگان این عکس و کلاً این عقیده شک کرد. یعنی کسانی که سعی دارن با استفاده از فتوشاپ حقیقت رو وارونه جلوه بدن و تبلیغاتی غیر واقعی کنند، همیشه از پی بردن مردم به واقعیت وحشت دارن. برنامه این هفته در همین جا به پایان میرسه. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. از دوستان گرامی در تلویزیون اندیشه بابت پخش برنامه کمال تشکر رو دارم و در ضمن دوستانی هم که مایلن آگهیاشون در خلال برنامه پخشه میتونن از طریق صفحه فیسبوک برنامه به من اطلاع بدن. شب خوش تا دیداری دیگه. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.